گرم بود روز دل کوهسار. آهو بکن دست بدار از شکار. حیف بود که از اثر آفتاب کاهد از آن کوهی چونگوی آفتاب. یا ز دم باد جنایت شعار بر سر زلفت بنشیند غبار. خواهی اگر با دل خود شور کن، هر چه دلت گفت همان طور کن. این همه بشنید منوچهر از او، هیچ نیامد به دلش مهر. انگار نه انگار که این دختر اشتگر تناز، این همه اشتگری کرد، تنازی کرد، لبندی کرد، این همه چراغ سبز نشون داد، را داد، با داد. اصلا انگار نه انگار. چرا؟ زیرا روح جوان پاک و دلش ساده بود، منصرف از میل بت و باده بود. گرچه به قد اندکی افزون نمود، سلوه از شانزده افزون نبود. به نتیجه کشمکش عشق ندیده هنوز، لذت مسکی نچشیده هنوز، بود در اون روح سپاهیگری مانع دل باختن و دل بری. لاجرم از حج جوابی نداد، یا خطابی نداد، گویی چسبیده ز شهد احتیاط لب به لب این پسر حوزاد. اما زهره چیکار کرد؟ زهره دگر باره سخن ساز کرد، اما این بار دلبری و قشنگی و لبندی رو بیشتر آغاز کرد. ای پسر خوب تعلل نکن، در عمل خیلی تعمل نکن. مهر مرا این به تو از من درو، بینی از عصر نیاری فرو. صبح به این خرمی و این چمن، با چمن آراستنم همچون من. حیف نباشد که گرانی کنی، صابری و سخت کمانی کنی. ها لب مفشاری هم بر یک دگر، رنگ طبیعی زلب خود مبر. بر لب لعلت چون بیاری فشار، رنگ طبیعی کند از وی فرا. یا برسد که سرخی آن را شکست، یا کنلش سرختر از آنچ هست. خواهد که تو را این دهن تنگ دا، با لب جان حدبر گل رنگ دا دا، که تا بوسه فشانی همی گه بدهی گه بسپاری همی دا. به لحظ ثانیه بمیشوهم گیری سیم بوسه به من روشته هم دا. خواهد یکی بوسه ببخشی زخیش، مدتش از مدت سی بوسه بیش. بوسه اول زلب آید مادر، بوسه ثانی کشد از نافسه. حال ببین میری کدام این طور است؟ هر دو همه میلی تو باشد رواست. زهره این همه را گفت و جوابی ندید. زور خداوند به تن اندر دمید، دست زد و بند رکابش گرفت. سر زینش کشید، در بغل خود به زمینش کشید.